أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمزة ألف زبر آ ميم زبر ما نون زبر نا آمنا. حمزة ألف زبر آ واو زبر وا جا کھڑی زبر جا آوا. حمزة ألف زبر آ نون زیر نی یا زبر جا آنیا. دو زیر تن آنیتن. حمزة زیر ای لام کھڑی زبر لا فا زیر فی ایلا فی. حمزة یا زبر ای نون زبر نا اینا. با زیر بی ہا زیر ہی ہی. جیم الف مد زبر جا حمزة زبر آ جا. جیم یا مد زیر جی حمزة زبر آ جی آ. جیم واو پیش جو عین دو زیر عین جو عین. خا واو زبر خو فا دو زیر فن خوفن. خا یا زبر خی را دو پیش رن خیرن. دال الف زبر دا واو پیش وو دال پیش دو داوودو. زال کھڑی زبر زا لام زیر لی کاف زبر کا ذالکا. را زبر را دوا واو پیش دو ودو. شین الف مد زبر شا حمزة زبر آ شاء. میم کھڑی زبر ما لام زیر لی کاف زیر کی مالکی. شین یا زبر شی حمزة دو زیر ان شیئن. قا زبر قا غین یا کھڑی زبر غا وغا. قا زبر قا غین واو زبر غو وغو. قا یا زبر طوی را دو زبر رن طویرن. عین زبر عا دال دو زیر دن عادن. عین زبر عا لام کھڑی زبر لا علا. عین یا زبر عی نون دو پیش نون عینن. فا یا زیر فی ہا زیر ہی فیہی. قاف زبر قا لام زبر لا قالا. قاف واو زبر قو لام دو پیش لن قولن. کاف زبر کا نون زبر نا کانا. کاف یا زبر کئی دال دو زبر دن کیدن. کاف یا زبر کئی فا زبر فا کیفا. لام واو زبر لو حا دو زیر حن لوحن. لام یا زبر لی سین زبر سا لیسا. میم زبر ما لام دو زبر لن مالن. نون زبر نا را دو زبر رن نارن. میم الف مد زبر ما حمزة دو زیر ان مائن. واو یا زبر وی لام دو پیش لن ویلن. یا واو زبر جو میم دو زیر من جومن. یا زبر جا را زبر را ها پیش ہو یراہو. حا زبر حا سین زیر سی دال دو دیر دن حاسدن. حا زبر حا فا زیر فی ضاد دو پیش زن حافظن. دال زبر دا فا زیر فی دافی. قاف دو زیر قن دافقن. شین زبر شا ہا زیر ہی دال دو زیر دن شاہدن. عین زبر عا با زیر بی دال دو پیش دن عابدن. عین الف مد زبر عا حمزة زیر ای لام دو زبر لن عائلن. غین زبر غا سین زیر سی قاف دو زیر قن
غاسق نون زبر نا صاد زیر سوی را دو زیر رن ناصر واو زبر وا لام زیر لی دال دو زیر دن والد حمزہ زبر آ عین واو پیش عو ذال پیش ذو اعوذو حمزہ زبر آ کاف یا زیر کی دال پیش دو اکیدو یا زبر یا خا زبر خا فا پیش فو یا خافو یا زبر یا دال زبر دا ہا پیش ہو یداہو یا پیش یو قاف زبر قا لام پیش لو یقالو تا پیش تو را زبر را فا دو زبر بن ترابن حازر حی سین زبر سا با دو زبر بن حسابن سین پیش سو با زبر با آ دو زبر تن سباتن سین زیر سی را زبر را جیم دو زبر جن سراجن سین زبر سا لام کھڑی زبر لا میم دو پیش من سلامن شین زیر شی دال زبر دا دال دو زبر دن شدادن شین زبر شا را زبر را با دو زبر بن شرابن صاد زبر صا واو زبر وا با دو زبر بن صوابن طا زبر طا عین زبر ع میم دو زیر من طعام عین زبر ع ذال زبر ذا با دو پیش بن عذاب عین زبر ع طا الف مد زبر طا حمزہ دو زبر ان عطاء غین پیش غو ثا الف مد زبر ثا حمزہ دو زبر ان اثاء کاف زیر کی تا کھڑی زبر تا با دو زبر بن کتابن کاف زیر کی را زبر را میم دو زبر من کرامن لام زیر لی با زبر با سین دو زبر سن لباسن لام زیر لی سین زبر سا نون دو زبر نن لسانن میم زبر ما حمزہ زبر آ با دو زبر بن معابن میم زبر ما آخری زبر تا عین دو زبر عن متاعن میم پیش مو طا زبر طا عین دو زیر عن مطاعن میم زبر ما عین زبر ع شین دو زبر شن معاشن میم زبر ما فا زبر فا زا دو زبر زن مفازن میم زیر می ہا کھڑی زبر ہا دال دو زبر دن مہادن نون زبر نا با زبر با تا دو زبر تن نباتن واو زیر وی فا زبر فا قاف دو زبر قن وفاقن ثا پیش تو با واو پیش بو را دو زبر رن ثبورن را زبر را سین واو پیش سو لام دو زیر لن رسولن شین پیش سو ہا واو پیش ہو دال دو پیش دن شہودن قاف پیش قو عین واو پیش عو دال دو پیش دن قعودن واو پیش بو جیم واو پیش جو ہا دو پیش ہن وجوہن حمزہ زبر آ ثا یا زیر تی میم دو زیر من اثیمن حمزہ زبر آ لام یا زیر لی میم دو زیر من علیمن با زبر با صوت یا زیر سوی را دو زبر رن بصیرن خا زبر خا با یا زیر بی را دو زبر رن خبیرن را زبر را حا یا زیر حی
قاف دو زیر قن رحیق شین زبر شا ہا یا زیر ہی دال دو پیش دن شہید عین زبر عا زوا یا زیر زوی میم دو زیر من عظیم قاف زبر قا را یا زیر ری با دو زبر بن قریبا کاف زبر کا را یا زیر ری میم دو زیر من کریم میم زبر ما جیم یا زیر جی دال دو پیش دن مجید میم پیش مو حا یا زیر حی و دو پیش تن محیط نون زبر نا عین یا زیر عی میم دو زیر من نعیم یا زبر یا یا زیر تی میم دو زبر من یتیمن یا زبر یا سین یا زیر سی را دو زبر رن یسیرن را پیش رو واو یا زبر وی دال دو زبر دن رویدن قاف پیش قو راف را یا زبر ری شین دو زیر شن قریشن عین یا زیر عی شین زبر شا عیشا تا دو زیر تن عیشتن حمزہ لام زبر ال میم واو زبر مو حمزہ پیش او المو او دال زبر دا پیش تو الموعودتو میم واو زبر مو ضاد واو پیش دو عین زبر عا دو پیش تن موضوعتن میم زبر ما واو زبر وا زال یا زیر زی موازی نون پیش نو ہا پیش ہو موازینہو یا واو زبر یو میم زبر ما یوما حمزہ زیر ای یوم ای زال دو زیر زن یوم ایزن